با عرض سلام مجدد بریم ببینیم که ستون پارامتریک چجوری طراحی میشه. خب اگر ما از قسمت کالوم آرکیتکچرال یعنی ستونهای معماری مثل حالا این تیپی که قبلا لود شده رو بیایم استفاده بکنیم و بیایم تو حالت سه‌بعدی میبینیم که میتونم خب براش آفست در نظر بگیرم و یا حتی لولش رو جابجا بکنم بدون که ساختار کلی ستون به هم بخوره. خب ببینیم چطور میشه امثال این ستون رو طراحی کرد و تو کار خودمون استفاده کنیم که از جنس ستون‌های همون کالم ها باشن. خب من اینو پاکش میکنم. ابتدا میام از قسمت فایل، از قسمت نیو و قسمت فامیلی میرم دو قسمت انگلش دنبال ساختاری برای ساخت کالوم میگردم. میام اینجا قسمت انگلش، بیام متریک کالوم. خب اینجا متریک کالوم دارم، من روی این اوپن میکنم. خب ابتدا با یوین کیبورد واحد خودم رو روی سانتی متر میذارم یا متر بذارم باز بهتر هستش. روی متر 2 دسیمال رو هم براش در نظر بگیرم و مترم براش بگم قیمال کنه. خب به خاطر اینکه من سایزایی مدل بهتر داشته باشم اینا روی 5 یا 10 میذارم، اسکیلش رو 10 میذارم و شروع میکنم یک ساختار ستون رو درست کردن. حتی اکستروژن رو فعال میکنم. من اینجا یه ستون مربع براش ترسیم میکنم. خب اینجا به این شکل ابتدا ترسیم رو انجام میدم و براش میخوام یه حالت شیاردار تعریف بکنم. من اینجا یکم ویدیو رو سریع میکنم تا این اندازه گذاری و شیاره که میخوام در اطراف ستون انجام بشه رو سریعتر انجام بدم. خب الان من این رو فینیش میکنم و میام رو حالت سه‌بعدی ببینم به چه شکلیت سه‌بعدی کار خودم، نه تو سه‌بعدی فایل اصلی. میام اینجا سه‌بعدی رو میزنم ببینم به چه شکلی در اومده. استریم میزنم که شیدینگش نگاه کنم. خب من ابتدا میام از یکی از نمای به فرض مثال بک این رو میام میبینم یک مقدار این رو اول فاصله میدم از کف کار. من یک رفرنس لول اول یک رفرنس پلین اینجا میکشم و یک رفرنس پلین هم بالا که میخوام برای کار ستون خودم یه پاس ستون و یه دونه سر ستون در نظر بگیرم. خب از قسمت کرییت رفرنس پلین یه رفرنس پلین اینجا میذارم. حالا فعلا اندازه گذاری نمیکنم براش. یه رفرنس پلین هم اینجا میذارم که خب اینها رو میخوام بهش قفل بکنم. میام از قسمت الاین میگم این رفرنس پلین به اینجا قفل بشه و اینجا به اینجا قفل بشه. بعد برای این یک اندازه گذاری میگذارم، دی آی رو میزنم که الاین بیاد اینجا و یکی هم برای اینجا در نظر میگیرم. خب برای اینها یک پارامتر میذارم به عنوان پایه ستون، به فارسی هم برش میذارم پایه ستون. این بذارم پایه ستون و این بالا اینم میذارم سر ستون. خب حالا یک پایه ستون خیلی ساده من اینجا برایش ترسیم میکنم. میام به فرض مثال از قسمت کرییت اکستروژن انتخاب میکنم و یه مربع هم اینجا ترسیم میکنم برای کار خودم. اینجا رو من الاین میکنم نسبت به این، اینجا هم الاین و اسکیپ رو میزنم فینیش میکنم. میام تو قسمت رفرنس لول اینها رو میخوام بهش الاین بکنم. AL اینجا به این قفل، اینجا هم من بذارید این یکی ستون رو یکی انتخاب کنم بیارم بیرون که من بدونم کجا هست. AL دوباره و اینم به این قفل میشه. خب بیام راحت سه‌بعدی پای ستون به این شکل برایش ترسیم شده. خب میخوام یک حالا حالت سویپ هم دورش بزنم برای زیبایی بیشتر. میام از قسمت کرییت سویپ حالت پیک پس رو براش انتخاب میکنم، روی اینها کلیک میکنم و یک پروفایل خیلی ساده هم براش در نظر میگیرم. خب این هم چون عملا پیک پس هست رو خود پای ستون اصلی، اینجا روی این داستان ما قفله. خب من میخوام همین رو هم بالای کار در نظر بگیرم. میام تو قسمت
بک قرار میگیرم، این دوتا رو با هم دیگه کلیک میکنم. قبل از اینکه حالا من بیام انجام بدم، بیاد یه تستی روی کارمون انجام بدیم ببینیم که مشکلی براش پیش نمیاد. خب من اگر بیام روی رفرنس لول اینجا روی پای ستون، اگر که من اینو بزنم رو حالت نیمت ببینم که جابجا میشه و این پای ستون هم با خود ستون داره جابجا و مشکلی براش نداره. و اگر خب من سر ستون هم جابجا بکنم، قسمت سر ستون مثلا فرض مثلا بیام بکنم 8 متر که میشه 80 سانت، ببینید داره جابجا میشه و مشکلی نداره. من برگردم سر جای خودش و حالا بیام برای بالای کارم از همین میرور میگیرم، بالا هم ازش استفاده میکنم. میام دی ام رو میزنم، دی ام یکی هم کپی فعال، یکی هم برای بالای کار قرار میدم. خب گویا نتونست انجام بده چون سویپ روش متصل بود. بذار من اینو برای بالا یکی جداگانه ترسیم میکنم. این خب انجام داد، حالا من سه‌بعدی این بالا دارم، ولی خب برای سویپش باید یه جداگانه روش انجام بدم چون که پیک پس بود برای قضیهش. میام اینجا حالا یه کمی فرم بیشتری باش در نظر میگیرم. مثلا بیاد اینجا، بیاد اینجا، بیاد اینجا، یه آرک برش در نظر بگیریم اینجوری، اینجا این شکل. خب اینم برای بحث سرستون. خب بیام تستش میکنم ببینم آیا سرستونم وقتی من جابجا میکنم با این جابجایی داره یا نه. خب بیام اینجا، اگر که سرستون رو من جابجا کنم به فرض مثلا 1 متر اپلای، میبینم که این سرستون جابجایی رو داره و نسبت به اون قفل هستش. خب الان خود ارتفاع ستون میشه که این چون تو لول هست من باید بیام به لول اینو قفلش بکنم. میام اینجا AL رو میزنم و میگم که این نسبت به سرستونی که اینجا دارم عملیات قفل انجام میشه. اینجا من نمیتونم تستش رو بگیرم، ولی خب وقتی من رو محیط آپلودش کنم ببرم توی قسمت سه‌بعدی، اونجا من باید توی محیط اصلی رویت مشکل اینجا نداشته باشم. خب روش کلیک میکنم، برای بحث متریالش هم میام یک حالا چیزی درست میکنم به عنوان پارامتر درست میکنم به عنوان متریال ستون. حالا میتونم متریال های پایه و سر ستون هم متفاوت از متریال اصلی ستون باشه. من روی اینو کلیک میکنم، میام متریال پایه و سر ستون، اوکی و اوکی. نکته دیگر این که خب من اینجا برای اینها میتونم از وید ها هم استفاده بکنم که خب میتونم کار من زیباتر انجام بده و مشکلی نداره. خب من چون سویپ زدم دیگه من خیلی روی حالا جزئیات کار نمیکنم، شما خودتون میتونید تمریناتون انجام بدید. میام اینو سیوش میکنم توی یک جایی از سیستم خودم. خب اینجا میذارم به عنوان کالومن 01 تا انگلیسی باید تایپ میکردم، کالومن 01 و الان لودش میکنم در پروژه و تست بگیریم. خب الان میاد روی پروژه به عنوان ستون، الان از نوع ستون هست. من اگه بیام اینجا و روی قسم آرکیتکچر کالوم انتخاب کنم میبینم که اینجا به عنوان یک تایپ از ستون های اینجا لود شده. خب میام ارتفاعش هم تست میگیرم ببینم اگر بیام روی ارتفاع 3 ببینید داره جابجا میشه و این سر ستون هم داره باید جابجا میشه. اگر که آفست برش در نظر بگیرم، بیس آفست مثلا فرض کنید 1 متر بیارمش بالا، ببینید داره جابجا میشه. جدا از اینکه خودش هم یک سری پارامتر داره. حالا من برای بحث سر ستون و پای ستون اینجا براش اندازه‌هایی گذاشتم. الان به فرض مثلا من بگم که 30 سانتی متر یا اینجا مثلا 0 ببینید میشه شکلی 0 کرده، اینجا قبول نمیکنه و بیام مثلا براش بزنم نزدیک 10 سانتی متر. اینجا اگه براش قبل بزنم اینجا میتونم تا جایی که مثلا جا داره نسبت به پای ستون بالا پایین میشه. خب اونم بس آفستی که اینجا براش در نظر گرفته شده. موضوع دیگه خود قطر ستون هست، قطر اصلی ستون نه سر ستون ها. ادیت تایپ میزنم، میام اینجا به فرض مثال من میگم روی 40 در 40 اون حالا ضخامت و
عرض ستون در نظر بگیره. میگه خب روی ریوال ها تاثیر منفی میذاره. خب یه مقداری روش اندازه هاش حساس است. بذارید من بیام یه عدد کمتری بهش در نظر بگیرم، مثلا نیم متر در نظر بگیرم. خب میبینید که یه مقداری متعادل تر کار کرده، چون یه مقدار سویپ من یه مقداری از لحاظ پروفایل بزرگ هستن مشکل برمیخوره. اینا بذارم روی نیم متر اینجا. خب یه مقداری اون ریوال ها رو دچار مشکل میکنه، اینجا خطا میده. خب من بیام الان میام متریال کار خودم ببینم میتونم تغییر بدم یا نه. اگه بیام اینجا میبینید که متریال ها اینجا دارم و میام از قسمت متریال ها به فرض مثال کانکریت برای متریال اصلی و برای پایه و سر ستون هم میتونم حالا یک فرم دیگری در نظر بگیرم، حالا یه مقداری متفاوت. بیام اینجا ببینم که متریال های من به این شکل تغییر کرد. حالا یه سوال این که اگر من یک سری ستون های کلاسیک خیلی پرکار بخوام استفاده کنم با چیکار کنم؟ خب ما یک سری مدل های سه‌بعدی توی 3D Max داریم، ما میتونیم اونها رو وارد بکنیم و تو کار خودمون استفاده کنیم. من میام همین ستونی که اینجا استفاده شده در این قسمت، این سر ستون از باب مثال براش پاک میکنم، میام اینو پاک میکنم و یک فایل 3D Maxی برای کار خودم وارد میکنم. خب من این ستون رو از قبل آماده کردم. این یک ستون، یک پایه ستون یا میتونه به عنوان پایه ستون یا سر ستون پرکاری که حالا تو 3D Max یا هر نرم افزار دیگه استفاده شده من وارد کار خودم توی رویت بکنم که خب نمونه‌اش برای شما میگذارم. من الان میام از قسمت مثلا یکی از این لایه ها نگاه میکنم و یک اندازه چک میکنم ببینم لازم اندازه به چه شکلی هست، ببینم تقریبا اندازه ستون من میخوره یا نه. تقریبا 40 خورده ای سانتی. حالا من چون این قسمت رو میخوام توی پایه یا سقف یا اون به اون سر ستون خودم استفاده کنم، میتونم از این قسمتش حالا یه میرور بگیرم، بیان کلیک کنم، یا قفل دارم این قفل رو باز میکنم، یه تا روی میرور میزنم کپی غیر فعال و میگم بیاد به این شکل قرار بگیره. بعد MV move بیاد اینجا. خب الان توی پروژه کالم 01 اینجا ادش میکنم، میام تقریبا در مرکز کار خودم قرارش میدم. خب ببینم که از زاویه بک این پایینه، من باید بیارمش بالایی بالا. سایزش نسبت به کار من کوچیکه، ولی خب حالا من اینو میام قرار میدم رفرنس لول نسبت به اینجای ستون قفل انجام شد. از بالا نگاه کنم ببینم در مرکز کار هست، بله. و الان اگر که به کار خودم یکی از پروژه خودم لودش بکنم میبینید که به این شکل عوض شده. من اینجا بیام رو قسمت گرافیک، قسمت شو ایج برمیدارم، یه مقدار سایز این باید بزرگ باشه، بذارید حداقل به 2 برابر این و تغییر پیدا کنه. من روی RE که اسکیل میشه بیام رو حالت سه‌بعدی تاپ قضیه روی اسکیل میگم که از اینجا حداقل به 2 برابر سایز خودش افزایش پیدا کنه. دوباره توی این پروژه کالوم 1 لودش میکنم، اینجا میگم لود شه و فکر کنم الان تقریبا سایزی که میخوام انجام شده، به سایز من الان به کار من میخوره. خب فقط تو بحث آپر لول اینجا توی این قسمت مشکل داره. بذارید من قفل رو بردارم بیارمش بذارمش اینجا و الان بگم که این نسبت به این قفل بشه که تو بحث لول هم دچار مشکلی نشه. دوباره لود تو پروژه اصلی میبینید که سر ستون من اینجا الان به سایز کار من میخوره و خودش رو تطبیق داد با توجه به لول. اگه من لول بزنم رو لول 2 میبینید که داره خودش رو بر همون اساس جابجا میکنه. من چون اینجا آفست دارم، من این آفست هم بذارم 0 که درست بشه، دقیقاً مماس هست با لول 2 کار من، که خب حالا من میتونم سر ستون ها و پا ستون های مختلفی رو به ستون اصلی خودم اضافه بکنم و در کار مورد استفاده قرار بدم.